دست حسابی را بندازیم. شما تو کار موسیقی هستید؟ تقریبا من تو دسته کارم میخونم. Well, what's holding us back, sister? Well, I'll read, Jackson. Well, I'll read. براتون داریم. ما برای شما مردم خوب میدویل بزرگترین کشف قرن 20 آوردیم. بزرگترین و مهمترین سوال امروز اون چیه؟ حمل و نقل که ما رو متوجه جیره بندی بنزین میکنه. از آزمایشگاه ها یک معجزه آمده بیرون، قرص کوچولو و شگفت‌انگیز بنزین. شما خیلی ساده یکی از این قرصا رو توی یه گالون آب بندازین، بعد یه گالون بنزین خواهید داشت، نه بنزین معمولی بلکه یکی از بهترین انواع بنزین. حالا این اندازه 5 گالونیه و این اندازه 10 گالونیه. من میتونم اینو گالونی $1 بهتون بفروشم، ولی نه، 10 گالونیا رو فقط $2 میفروشیم، 5 گالونیا رو فقط $1 میفروشیم. کی یکیشون رو میخواد؟ من یه دونه میخوام، یه دونه از اون 10 گالونیا. بله قربان. بفرمایید. از کجا بدونیم داریم ما راستش میگی؟ مثل اینکه شما الان یه قمقمه آب رو شونتون دارین. بله پره سبکو. بیا اینو بنداز توش، امتحانش مجانیه. چشمندی نیست، تو بوی بنزینه. بالا چی میخواین آقایون؟ شلوغ نکنید، خیلی داریم، عجله نکنید، به همه تو میرسه. قرص مال شما، اینم مال شما. قرص شما لطفاً فشار ندید، قرص چیز مهمی نبوده، ولی قرصتون بگیرید. این مال شما، اینم مال شما. آتیش زدم به سب کنید آقایون، دست نگه دارید. گولیدی که با زحمت به دست آوردی به این حقباشتای متقلب ندید. این یک کلاهبرداریه. کلاهبرداری؟ من همین الان یکی از این قرصای بنزین انداختم توی یه قمقمه پر از آب، بعدش هم خالیش کردم توی باک ماشین. حالا نگاه کنین لباسم همه پاره شده. خانم ها آقایون ساکت باشین، لطفاً ساکت باشین. بازرس مکنین از اداره آگاهی. من درست 5 روزه که در تعقیب این 2 نفر هستم.
امدون برای این دوستان جای راحتیه. ما باید به دست خودمون دارشون بزنیم. یالا معطلشون نکنی. ببینید رفقا، نباید با عصبانیت کاری کرد. این 9 نفر باید تحویل قانون داد. چیزی که من نمیفهمم اینه که برای چی رو یه کارگاه ایالتی رو بازی کردیم؟ نکنه خدا نکرده این قرصا الکیان و بنزین درست نمیکنن. تو فکر میکنی در حال حاضر چی داره این اتومبیل رو راه میبره؟ راست میگه علی، ماشین داره و چه اتفاقی واسه اون یارو افتاد؟ خب حتما یه ایب و ایرادی پیدا شده یا اینکه اصلا ماشینش خراب بوده. چقدر پولی گرفتی؟ 223 دلار. سهم منم همین الان بده. باشه. بفرمایید. حساب کنی رفقا. چی شده خیال میکنید پولا رو 50 تقسیم نکردیم؟ موضوع این نیست، ما باید برگردیم. برگردیم چرا؟ این کیف مالی دختر است که تو میدویل باهاش آشنا شدم. گذاشته بود پیش من. اگه کسی ما رو تو میدویل ببینه بدون شک عرصمون رو میندازن تو زندون. میفهمن که تو هم واقعا یه مأمور پلیس نیستی. پس چطوری اینو پسش بدم؟ خودم میگیرمش. تو چطوری اومدی اینجا؟ وقتی اونجا رو تعریف میکردی من پشت کاروانتون سوار شدم، ولی حالا موضوع اینه که من چطوری برگردم به میدویل. من یه فکری کردم. شما ماشین رو ببریم به محلی که استیشن واگنمو پارک کردم، ما هم عقب میشینیم. بیا عزیزم، میخوام همه چیز خیلی ساده و روشن برات توضیح بدم. حالا فهمیدم چرا میخواست برگرده به میدویل. چرا؟ برای اینکه دختره اونجا بوده و چسترم. تو اصلا نمیخوای بفهمی چرا؟ چرا؟ نگاه کن داره از 70 میگذره. چرا نگو من 70 تا سرعت نمیرم. من حتی 50 تا سرعت نمیرم. در واقع بهتره بدونی که 35 تا نمیرم. والا اونجا که میگه 70 کیلومتر شماره این ماشین خرابه. متاسفم آقا برای چی جلو داری قایم میکنی؟ من برش میدم. متشکرم. این چیه؟ این عکس وقتی مادر داشته با 2 نفر معاملات ملکی شریک میشده ازش گرفتیم. پدر مادرم پول داره؟ من یه عمه پولدار تو بوستون دارم. اون یه مقدار زمین برای مادر خرید. این چه جور معامله ای بود؟ مادر زمینشو به اضافه $10,000 گذاشته، شرکت ایسترن هم $15,000 گذاشته. فکر می‌کنم یکی از اونها رو قبلا یه جایی دیدم. تو یه مسابقه اسب دوانی. رو اسب شرط می‌بست. اسمش بیتسه. نفهمیدم، ممکنه توضیح بدی؟ عزیزم متاسفانه مادر ساده دل و موسفید تو بدجوری سرش کلا رفتی. اون ماشین من عزیزم، تو برو سوار شو، من میرم بچه‌ها رو ببینم. بچه‌ها من باید این دختر رو برگردونم به میدویل. برمیگردی به هیچ میدویل؟ جایی نیست که خودش برگرده اونجا. موضوع فقط این نیست، اینطور که حرکت $10,000 سر مادرش رو کلاه گذاشتن. پول خیلی زیادیه. بله پول زیادیه. ارزش وقت صرف کردن رو داره. من میدونم کلاه بردارا کیان، میخوام پولاشو پس بگیرم. تو واقعا خوبی که میخوای پول اون زن بیچاره رو پس بگیری. بله ما هر کاری بتونیم برات میکنیم. میدونستم میشه رو شما حساب کرد. حالا همین راهو مستقیم بریم تا من بهتون برسم. خیلی خوب. باشه مواظب باش. استانلی تو بهش در اولین نگاه معتقدی؟ خب اقلا وقت آدمو نمیگه. حالم گرفته. در معامله زمین شما سر مادرم و کلا گذاشتیم. ایشون آقای من حتی اسمی تو رو نمیدونم. فرصت نشد اسممو بهت بگم. رایت، اسمم چستر رایت. از آشنایتون خوشحالم آقا، ولی باید قبول کنید که اشتباه کردیم. پول تو گاف صندوق بنده است همینجا. جدی؟ شاید میمدم اشتباهی نشده. من هیچ وقت اشتباه نمیکنم. آقای رایت خدا کنه اشتباه کرده باشی. ملاحظه میفرمایید همشون هم امضا شده درست همونطوری که تو گاف صندوقم گذاشتم. البته. خب حالا کی باید بازش کنه؟ به نظر من خانم کاوه باید بازش کنه، چون بالاخره یه روزی مالک این ملک میشه.
هیچ سر در نمیره. من خودم پول گذاشتم تو پاکت و درش رو بستم تا پیش از اینکه بذارمش تو گاف صندوق چهار چشمی مواظبش بودم. نگاه کنی حتی از نسخه روزنامه من استفاده کردم. ندیدی این پاکت رو بندازه رو زمین؟ حالا که فکرشو میکنم چرا؟ ولی پیش از اینکه بندازتش امضاش کرده بوده. اگه عوض کرده باشه دیگه دومی نبود امضا داشته باشه. معلومه اتفاقا این شگرد اون آدمه. پاکت قلابی قبل از اینکه برسه اینجا امضا شده بوده. الان میرم به رئیس پلیس خبر میگم. دلم میخواد گردنشونو بشکنم. فقط امیدوارم پلیس پیداشون بکنه. آخه فایده ای اون کار چیه؟ حتی اگه پلیس هم دستگیرشون بکنه پولا رو خرج یه وکیل میکنن که ازشون دفاع کنه. خب اگه تو برندم بشی در واقع باختی. ممکنه. ولی فکرامو کردم. من میخوام برم دنبال اون پول. منظورت چی؟ پولی که از طریق کلاهبرداری از بین بره بعضی وقتا از همون راه هم میتونه به چنگ بیاد. یادت گفتم یکی از اون قیافا رو میشناسم؟ شرط بنده. هفته دیگه تو نیولئون یه مسابقه اسبانیه. منم تصمیم گرفتم برم اونجا. خوبه. پس منم باید میام. You know, if we hadn't run out of gas on the desert, Chester would have never gone to Midvale, and he would never have met her. And now he's going to recover her money. To her, he's a real hep cat, right in the groove. And they'll fall in love, get married. And live in a cottage bowered with roses. A country estate. You know, we could work for them, and we could live in peace and contentment. You paint a pretty picture, Stanley. میتونن اسم بچه اولشون رو بذارن استنلی. مگه اولیور چه عیبی داری؟ استنلی اسم قشنگی. اولیور. خب میتونن دو قلو بزن. مادرشون میکنیم دو قلو درست کنم. من چند بودم عزیزم؟ میدونی تو همیشه وقتی میریزی شیش میاری. اسم من سرهنگ واترسون بیکسبیه، مقیم لیپینگ فرک، ناحیه اماریلوی تگزاس. مزیم فرمودین سرهنگ. ما سویت فرمانده رو براتون حاضر کردیم. امیدوارم بپسندید. شما مردمان خوبی هستید آقا. کافیه خواهر، اینم پولی که بردی. اگه به این بازی ادامه بدیم پارتوی پوستم میخری. این منشی من آقای چستر رایت و اینم پیش خدمت من نوکرم آقایی که در خدمت منه. پس اون چمه درابه بالا نده جواب سر بالا. بالا چند تا چیز قیمتی دارم که میخوام تحویل شما بدم آقا. این یکی محتوی $20,000 پول نقده و این تو چند تا قرارداد و مدارک بسیار با ارزش. مطمئن باشین اتفاقی نمیفته. یه دقیقه صبر کنیم بهتون رسید شو بدم. بله. ایوا چه دختر کوچولوی خوشگلی. خیلی خوشبختم خانم. بذارید ببینم اسمتون فراموش کردم ولی میدونم همدیگر قبلا یه جایی دیدیم. جناب سرهنگ باز هم شروع کردن در حالی که زنش حسودترین زن در سراسر ایالت تگزاسه. اون کرکرانه اونی که جلوی پیشخونه هتل. آره من از رو عکسش فوراً شناختمش. شما دو نفر تمومش کنید دیگه. سوزان بعد بیا بالا کارت دارم. خداحافظ خانم محترم. شما به خاطر مسابقه اومدین اینجا آقایون؟ خیلی متاسفم آقا، کار مهمتر از تفریحه. بفرمایید لیدیز فرست. خیلی عذر میخوام. کرکران اقلا میتونستی در بزنی. دورکاس پول حاضر آماده است. الان وارد هتل شد. میخوای دهنم آب بندازی؟ اونم به مقدار زیاد. یک کازانوای تگزاسی به اسم سرهنگ واترسون بیکسبی که نقطه ضعفش زنها. این که چیزی نیست. تو همه دورکاس این مربوط میشه به کارمون. گوش کن.
بچه‌ها هنوز 5 دقیقه نیست که وارد هتل شدیم، ولی با طرف مربوطه تماس گرفتیم. اونم چه تماس وسوسه کننده. آره ولی فکر نمی‌کنی تو یعنی ما برای این کار زیاد سرمایه گذاشته باشیم؟ میدونین $10,000 پول خیلی زیادیه. بله پول خیلی زیادیه. سویت تای راه رو گرفته. بیارش اینجا، من تو بار منتظرم. هر وقت سفارش مشروب دادی میفهمم که باید بیام تو. فهمیدی؟ سفارش مشروب یعنی این چه سرهنگ موندنیه، درسته؟ پس باید خیلی لبن باشم. آره عالی. من الان برمیگردم. خواهش میکنم ترکم نکن، خواهش میکنم تنهام نذار. خواهش میکنم. قهرمان من، اعتراف میکنم اگه به خاطر تو نبود من الان تو راه رو قرش کرده بودم و یه نفر دیگه به جای تو اومده بود، یه نفر که قدرت تو رو نداشت، شجاعت تو رو نداشت. بیا بشین پیش من عزیزم. باز چی؟ آخه هنوزم حس میکنم حالم بده. بهتره یه دکتر خبر کنم. Oh, let us have some drinks. Shall I order a couple of Sazeracs? I'm sorry, lady, but I don't drink. You don't drink? I mean, you all don't drink. Oh, would you mind if I had a little snifter? I mean, a little see-up. Certainly not. Oh, would you mind pouring it for me? بیا بخور عزیزم یه خورده. به خاطر منم نمیخوری؟ فقط یه قطره کوچولو، ولی فقط یکی. اینقدرم بد نبود. اعتراف میکنم به عنوان یه تگزاسی تو مرد بسیار خوبی هستی سرهنگ. سرهنگ؟ خب مگه تو سرهنگ واترسون بیکسبی نیستی؟ نه من نوکرشم. چی؟ آره اسمم پاتزه. پات؟ بله پ الف ت ز. بفرمایید. اوه نه اون شوهرمه. چی؟ نه زود باش خواهیم شو. اونجا نه اینجا زود باش. سرهنگ واترسون بیکسبی از ناحیه آمارلی تگزاس بانوی زیبای من. به عنوان همسایه شما در این هتل اومدم خدمتتون تا ادای احترام بکنم. در ضمن اگه بشه بیشتر با هم دیگه آشنا شیم. سرهنگ واترسون بیکسبی. آشنایی با شما افتخار بزرگیه. بفرمایین تو. متشکرم بانو. من اسمم مری لو سرهنگ. وای چه اسم قشنگ و نازی. میتونم صدات کنم مری؟ تو میتونی صدام کنی. تو هم میتونی به من بگی واتی جون. واتی. Shall I order a couple of Sazeracs? A couple? Well, madam, that's just a 3 furlong dash to a 4-year-old. Order a dozen, and it shall be Colonel Watterson Bixby's pleasure, my little magnolia blossom. A dozen Sazeracs for 807, please. مری این چیزی که روی میز میبینم یه قویه؟ این برندی سرهنگ را الان دستور دادم بیارم. آفرین به تو دخمل. خیلی ببخشید. To the fairest flower in the garden of southern womanhood. بشینین سرهنگ. متشکرم. I've heard no woman can resist you, Watty. Mary, you gonna have a lot of fun proving it. ناراحت میشی سیگار بکشم؟ نه ابدا. متشکرم. Cigarette? Oh, no, thank you.
Light? Thank you. اوضاع خوبه؟ آره آلیور مثل این که تازه وارد تارنکبوت شده. منم سومین نفرشونو پیدا کردم. اون یه قایق تو رودخونه داره که کلوبی شبانه شده. عالی شد. این دیگه وعده توه. منظورش چیه؟ خب من تا حدودی ناراحت تو بودم که یه وقت گرفتار نشی. البته اگه پول آدمو وسوسه نکنه. من با شماها میمونم. میگی متوجه نیستی؟ تو کابر آواز خوندن دیگه کار توه. تو اونجا استخدام میشی، راهو برای ما هموار میکنه تا بیایم و حساب همشونو برسیم. یعنی میخوای بگی پیش از اینکه پولو بگیرم از اونجا بیام بیرون؟ نکنه میخوای بگی هنوز به من اعتماد نداری؟ نه. برای اینکه اگه نداری خب بهتره جریان همینجا ختمش کنیم. احمق نباش. بهت اعتماد دارم چستر. هر کاری بگی میکنم. I'll do as you say. Sit down, Mary Lou. Delicious. Nectar. Mary Lou, absinthe makes the... Mary Lou? نفس نکش پشت سر هم 9 قلوب بخور. متشکرم سرهنگ. واتی تو چه دستای قشنگی داری. متشکرم مریلو. آخی آخی Impulsive little creature, aren't you, darling? Shall we all have some music now? I don't mind if I do. Must be the gypsy in me. Kiss me, my little dove. So! I'll find you, my wife, in the arms of another man. Lionel, I can explain everything. You can explain? But, sir, you don't understand. I understand everything, sir. I should kill you both, and perhaps I will. Oh, it was nothing. Nothing? You call it nothing when I find this Casanova making violent love to you? Why, I'll...
و حالا سرهنگ واترسون بیکسبی تکلیف تو رو روشن میکنم. در دادگاه طلاق هر طوری شده شخص تو رو مسئول این جدایی معرفی میکنم. نه فکر موقعیت اشتباهی منم باشین آخه. من به قدر کافی گذشت کردم آقا. من حوصله چیزای جوکی رو ندارم. تقاضای کوچیکو یه جوری آقا دارید به من پیشنهاد پول میکنید؟ خب این فقط بین دو تا نجیب زاده واقعیه. پول برای همسرم، برای شرفم، برای عشقم، فقط به خاطر فرزندان من. کودکان کوچولو و بیچاره و معصوم. آخه این چه زندگیه؟ چرا باید تقاص گناهان یه پدر و فرزندانش پس بدن؟ خودمونیم چقدر میشه؟ چون شما این $10,000 گفتی $10,000؟ ترجیح میدم 10 سال برم زندون. دوست مهربان بی انصاف گرون حساب کنه من. تو کی هستی؟ کلانتر جاناتان بیتز از شهر مکویل. من حکم جلب تو رو به خاطر کلاهبرداری از خانم کاوین دارم با مبلغ $10,000 و چراغ تو نمیتونی قصر در بری. بگو جون تو معاون. بله کلانتر. مدارک همراه آوردی معاون؟ دستبند بزن معاون. نه سب کنید رفقا، اینو میتونیم حل کنیم. یعنی تو میخوای بگه مجری قانون رشوه بدی؟ من حتی فکرشم نمیکنم، ولی باید بدونیم که این یه معامله بوده و اشتباهی شده. من پولو پس میدم و نمیذارم متحمل مخارج بیشتری بشین. سهم خودمو از اون پول به شما میدم تا بدینش به خانم کاوین. خب منظور اصلیمون پس گرفتن پوله. بدش به من. این 5,000 تاشه که سهم من بوده. 5,000 تای بقیه‌اش چی شده؟ پیش شریکم بنته. ولی شریکت به ما گفت که تمام پولا پیش توه. پس اون شریکم منو لو داده؟ شریکت بنت. دستا بالا. چی شد؟ شما دزدای متقلب خیال کردین میتونین منو گول بزنین، حساب هر دوتونو میرسم. فوری پولا رو پس بدین آقایون زرنگ. بدینش به من. ما داشتیم شوخی میکردیم جون شما. بگیرش. دستبند بهش بزن. مطرف دستبند بهش بزن. بگیرش. یالا پاشو. وای بلند شو. بخورش تو گنجه. بخورش تو گنجه. او نه کجا داریم میری؟ میری رو جونم برو اون تو. برو باقی یه باید فوراً از اینجا بریم. زود باش. Opinions of the will-o'-the-wisp they call love. Read biology and astrology and every solemn lovelorn column. There's only one way to beat it. Go out and meet it. I gotta see for myself if love is really so grand. My information is all secondhand. No one's telling me. I gotta see for myself. Glow, that certain look in my eye. I got a sample and ample supply. In proximity, I gotta see for myself. Can't believe I was so naive, never minding what I missed. Right now I have to qualify. I wanna be she who gets kissed. I gotta see for myself. I gotta get in the throes. You needn't tell me I'm heading for woe. Are you kidding me? I gotta see for myself. I gotta see for myself. You needn't tell me I'm heading for woe. Are you kidding me, Jack? I'm not from Maine, I'm not from Spain. I'm from Missouri, gotta see for myself. خب نظرت چیه کنی؟ نه این از نوع کار من نیست، چون هیچی ازش نمیدونم. 50% نزول میدم. فقط 5,000 تا میخوام تا نمایش افتتاح کنم. 5,000 تا پول زیادیه. بعضی وقتا یه هفته طول میکشه تا همچین پولی کاسبی کنم.
میخواد کمکتون کنه آقای بنت؟ بعد آوردم. چه نقشه ها داشتم سوزان. میخواستم یه ستاره بزرگ از تو بسازم. تا دیدمت فهمیدم لیاقتشو داری. اگه تونی کوین خاطر جمع بود که نمایشت موفق میشه پولو بهت میداد. اگه تونی فقط یک کمی امید داشت هرچی میخواستم بهم میداد. کاش میتونستم کمکت کنم. به هر حال متشکرم. فامیلی کسی رو ندارین که بتونه بهم قرض بده؟ راستش من یه عمه پولدار در بوستون دارم ولی خب اونجا بوستونه. آره با فرصت کمی که تا افتتاح برنامه داریم به درد من نمیخوره. خب فعلا بهتره تمرین رو فراموش کنی عزیزم. من نیستم. خب بچه‌ها بلوف زدن دیگه کافیه. میخوام $2 که اضافی کردی ببینم. چی داری؟ 2 پر آس. ابله جون این که کاره آسه. صبر کن پسر. استریت فلوش. خبر خوب چی آوردی سوزن؟ بنت امروز صبح تونی کوین رو دعوت کرده بود برای افتتاح نمایشش ازش پول قرض کنه اما فایده نداشت. حاضر نشد قرض بده؟ نه بنت میگفت اگه تونی مطمئن بود اون وقت هر چی پول میخواست بهش میداد ولی از نظر تونی این کار یه خورده زیادی قانونیه. حتی سعی کرد خود منم وسوسه کنه. تو چی گفتی؟ بهش گفتم تو خانواده من تنها کسی که پول داره عممه که تو بوستون زندگی میکنه. تو بهش گفتی عمه ثروتمند تو بوستون داری؟ خب آره. عزیزم عمه ثروتمندت همین امروز صبح از بوستون اومده اینجا. چه عالی شد. اومده اینجا که عشق دوران کودکیشو ملاقات کنه. سرهنگ واترسون بیکسبی مقیم ناحیه آماریلای تگزاس. حالا اون کجاست؟ بریم بیاریمش. دخل کلاهبردارا میاره. اون همینجاست. گوش. من نه. من خیال ندارم زن بشم. خب بچرخ ببینم. نه. بریم مثل نه یه دقیقه صبر کن. میخوام راه رفتن تو ببینم. خوبه؟ نه اینطور شوتوری نه با اشوه. اشوه؟ میبینی چقدر آسونه؟ یه رفت دیگه نشونم بده. حالا ببینم تو چی کار میکنی؟ امه جون تو چقدر عالی شدی. فراموش نکن اسمت امیلی کارترایته. امیلی کارترایت. یالا بچه ها دیر شده باید عجله بریم عمه خانم. بله. تو نه اول من. باره بیرون. Night winds blew a trumpet fanfare and the scene was set. Call it fantasy, it was real to me. Through the river's rippling curtain, I can see it yet. It's a scene I'll never forget. The moon kissed the Mississippi last night. Did you see the moment you kissed me? The stars danced a little polka last night. Yes, it's true. And did you see them too? Songbirds were singing the concerto in B flat. They sound fantastic, but you can quote me, I can vouch for that. The moon kissed the Mississippi last night. Did you see
the moment you kissed me. The moon kissed the Mississippi last night. Did you see the moment you kissed me? Don't you remember the stars danced a little polka last night? Yes, it's true. And did you see them too? Mississippi last night. Did you see the moment you kissed me? The birds warbled the concerto, the stars danced a little polka, the moon kissed the Mississippi last night. جذاب و به استعداد نیست. موافقم. به همین دلیل میدارم شما تو این نمایش سرمایه گذاری کنید خانم. دلم میخواد سوزان یکی از بهترین برنامه رو داشته باشه. میدونی این به خاطر آینده سوزان جون نبود فکر سرمایه گذاری رو میکردم. نه سوزان جذاب و با استعداد خانم امیلی. از اینکه خانم امیلی صداتون میکنم ناراحت نمیشین؟ ایوا نه بدن. میدونی من عاشق طرز رفتار شما تهیه کننده هستم. در مقابل $5000 49 دسته از نمایش رو به شما میدم. تو چی فکر میکنی؟ چه والا به نظر من سرمایه گذاری کاملا مطمئن نیه. چی میگی محرکه است؟ خب کی اسناد امضا کنی؟ خب من پیشنهاد نه عزیزان من بقیده من نباید زیادی عجله کرد. تو کار نمایش نمیشه بی خودی ریسک کرد. یادم میاد وقتی جوان بودم کلامو برداشتن. منظورم اینه که $50,000 توی یه نمایش موزیکال سرمایه گذاری کردم. البته این مال وقتی شأنی طوری ندیده بودم. بارمون لکه یاد باشه بو قلمونه من به خاطر سوزانه. من دلم میخواد اون دختر هر فرصتی رو داشته باشه. من میدونم سوسمار کوچولو ولی آقای راجر بینگهام بزرگترین تهیه کننده فیلم در نیویورک که از صمیمیترین دوستان منه. اطمینان دارم که میتونم نظرشو نسبت به سوزان جلب بکنم. باشه هرچی تو بگی گوساله. عذر میخوام خانم امیلی، دلم میخواد با جناب سرهنگ خصوصی صحبت کنم. جناب سرهنگ چند تا چیز هست که باید براتون توضیح بدم. ببخش لک من. حواستو جمع کن کینگ کانگ من. گوش کن سرهنگ، من نمیخوام به هیچ وجه این معامله به هم بخوره. این جریان برای منم خیلی مهمه چون باید از پولم مواظبت کنم. منظورم از پول همسر آیندم. حالا فهمیدم. بله حالا میفهمم. $100 چطوره؟ نه. یه کاریش میکنم. خب سرهنگ تغییر عقیده دادن، ایشون متوجه شدن پیشنهاد من فوق‌العاده است. خوبه چه سر ترتیب جزئیاتو بده. اجازه بدین الان به خاطرم رسید که بزغاله من کنترل کامل نمایشو نداره، فقط با 49%. فکرشم نکرده بودم خوک من. این جزئیات کار. متاسفانه جناب سرهنگ اصلا متوجه توضیحات من نشدن. بفرمایید. ببخش خرچنگ من. دیگه به آخر خط رسیدیم سرهنگ. $3.15 این تمام پولیه که حالا موضوع فرق میکنه آقای بنت. من نمیدونستم کار شما تا این حد خرابه. شما سیگار میکشین؟ بله. بیا یک پاکت سیگار برای خودت بخر. بیری دروخ. خب خانم امیلی شد 50%، ولی معامله با سرهنگ واقعا از سرهنگ ناراحت نشین، بعدا ازش خوشتون میاد. اون از من خوشش نمیاد. میدونی وقتی بعضی وقتا فکر میکنم که تو فقط به خاطر پولم میخوای با هم ازدواج کنی. شیطون. شرکت ما به این صورته $5,000 شما میذاریم، $5,000 من.
بعد تمام اون پولو میذاریم توی یه پاکت. ولی پاکت میتونه در اختیار شما باشه تا وقتی که اسناد شرکت آماده بشه. متوجه شدی؟ اجازه بدین فکرام بکنم. تو چی فکر میکنی پسر؟ والا از اونجا که پاکت پولا پیش شماست هیچ مخالفتی نمیشه کرد. بسیار خوب، موافقم. عالی شد. من کارترایتر همیشه اینطوری سرمایه گذاری. شما فردا بیایید به هتل من با پول و مدارک ضروری. خدمت میرسم. خداحافظ آقای بنه. خداحافظ خانم امیلی. خداحافظ. خداحافظ لکه من. کوچه من. خداحافظی میکنی؟ این چی؟ برویزی. ولی تونی من فقط پولو برای چند لحظه میخوام. حتی 2 دقیقه هم طول نمیکشه. پس نمایش چی میشه؟ نمایشو فراموش کردم. همش دردسر بود. از این معامله چیه گیر من میاد؟ با این پول که نمیخوام فرار کنم. حاضرم در مقابل 5000 تاشو به تو بدم برای 10 دقیقه. فقط 10 دقیقه. نصف. خیلی خوب. فکر میکنی پیرزنه متوجه تعویض پاکت ها نمیشه؟ البته که نمیشه. فکر میکنی من بی تجربه ام؟ یه دفعه دیگه این کارو کردم. واقعا آدم حقه بازی هستی. میدونی علی داشتم فکر میکنم. راجع به چی؟ هیچی، فقط داشتم فکر میکنم. تو فکر میکنم. همه چی رو برای عوض کردن پاکت حاضر کردیم. او البته. تو اصلا میدونی که قبل از بنت ما باید پاکت رو برداریم. خیالت راحت بشه. بیرم میگم علی. بعد از اینکه پاکت عوض کردی فوراً پاکتی که پولا توشه میدی به من و میگی پاشم برم بذارمش تو گاف صندوق هتل و من میرم. خب تکلیف ما چی میشه؟ تو احسان یه بهانه میارین خودتون رو میرسونین ایستگاه راهن. من اونجا با بلیطا منتظرتون هستم. تکلیف سوزان چی میشه؟ اونم به ما ملحق میشه. خیلی خوب. باید برم حساب هتل پرداخت کنم و چمدونا رو ببرم. شما هم حاضر شین. باشه. راستی بچه‌ها مواظب باشین. ما داریم با بی‌رحم‌ترین گنگستر این مملکت معامله میکنیم. من و استان سعی خودمون میکنیم چستر. یه اشتباهی کوچیک باعث میشه هممون تای رودخونه میسیسیپی پیدا کنن. اونم وسط یه قالب بزرگ بتونی. وسط یه قالب بزرگ بتونی؟ تو مطمئنی درسی تو در مورد تعویض پاکت کاملا حفظ کردی؟ معلومه کارم رو تمیز انجام میدم. حالا خواهیم دید. خب من 2 تا پاکت دارم. این یکی محتوی روزنامه پاره شده به شکل اسکناس، درسته؟ و این یکی هم محتوی $10,000 پوله. خب حالا بنه $10,000 پولو میده به من و بعدش من دوباره پسش میدم. میدونستم بدش به من. خب این پاکت محتوی روزنامه پاره شده به صورت اسکناسه. بذارش توی جیبه. حالا من بلیتم، تو هم استانلی. حالا این یکی پاکت توش $10,000 پول نقده. اینم بذار توی جیبت. آخه تو که پاکت رو گذاشتی توی جیبت وقتی من ازت بخوام چطوری میتونی درش بیاری یا بدیش به من؟ ولی تو که از من نخواستی. تو پاکت بده به من یالا. بیا. خب تو منم تو هم. تو چطوری میتونی من باشی وقتی بنتی؟ الان گفت تو بنتی، من استانلی احمقم. پس علیول کجا؟ الان چون بایسته ما چیه میدونم اون احمقم یه جایی هست. اصلا نمیفهمم چی میگی. بشین از همین حالا معلومه وسط یه قالب بتونی هستیم. منظور ته رودخونه میسیسیپی. بله ته رودخونه میسیسیپی. حالا میسیسیپی رو فراموش کن. اتاق 400 اون طرف کجاست؟ قربان. متشکرم. آی اومدن. تو مطمئنی که پولا پیشته؟ آره. یادت باشه که ظاهرتو خوب حفظ کنی. حالا خوب شد. صبح بخیر آقایون. صبح بخیر سرهنگ. صبح بخیر خانم امیلی. صبح بخیر. ما اومدیم کارمون رو با شما تموم کنیم. ایشون آقای کوین مشاور من هستن. آقای اوگریدی و آقای تیلور که از علاقمندان این حرفه هستن. خیلی خوشبخت. حاضر میخوام. مشاور من سرهنگ بیکسبی. ولی من خود چه صداش میکنم. من پولو با خودم آوردم خانم امیلی. $5,000. بله البته. 5 تا بقیه. متشکرم. حالا میذاریمشون توی پاکت. طبق قرار قبلی.
بفرمایید. حالا تا اسناد آماده بشه شما نگهش دارید خانم امیلی. متشکرم. سلام آقای سلام. این مشکل منه. آقای کوین. فعلا کار اون تموم شده خانم امیلی. صبح بخیر. مرمت زیاد. راستی به خاطر حفظ منافع هر دومون فکر نمی‌کنین اگه روی این پاکت رو علامت گذاری بکنیم بهتر باشه؟ من تصور نمی‌کنم این کار لازم باشه. خیلی. به خاطر رسمی بودن کار خانم امیلی. خب شاید حق با شما بشه نخود اشکالی نداری. متشکرم. بفرمایید خانم امیلی. این معامله رو به محکمیه بتونارمه میکنه. میگم شاید بهتره شما. خب چطور جشن بگیریم؟ اجازه بدین کمی خرخکی من حتما منظور فکر میکنم یه بطری تو اون اتاق داشته باشم. خب خانم امیلی حالا اگه پاکت رو به من بدید میبرمش پایین میذارمش تو صندوق هتل. این فکر خوبیه. روز خوش آقایون. روز خوش. پس چی شد خوی؟ همین الان میرم میارمش حلزون عزیزم. معذرت میخوام آقایون ببخشید. میدین آقایون من از اون چیزا منظورتون چیه خانم؟ یه قلوب کافیه که تمام شبو بخوابم. خیلی بامزه خانم. چقدر احساس شادی میکنم. اون داستان شنیدین که یه روش سلولوی من با چیه نمیدونم کجا گوشتیش. معذرت میخوام همین الان برمیگردم. چی شده؟ تو با داریم بجم چرا چی میکنی بیا دیلش کن بده من فشار بدم زود بیاد. چه شخصیتی. اگه خودم ندیده بودم باور نمی‌کردم. بهت گفته بودم موفق میشی. ای جیمی مواظب اون در باش. تو میخوای چیکار کنی؟ سرم کلاه بذاری؟ سر تو؟ من تو این کار خودم هم گول خوردم. اون زرو بیار اینجا. اون نیست فرار کرده. اونا فرار کردن. بیا اینجا دولا پیش اون مشتی هست مگه نیست؟ آقای رایت بورد بذار تو تو باشون هم دست باشی بدون که دیگه زنده نمیمونی. من احمق نیستم بهمون کلک زدن. این دوتا اقتباس رایت کجاست؟ اون پول مال خانم کاونه. تو خودت خیلی خوب میدونی چون اون پول هم مادرش دزدیدی تو معامله سرش گله فقط بخواستی پولش ازش رسیدیم. فقط دلم میخواست زن نبودی. رایت حتما داره میره طرف قایق دختره رو برداری. بریم اونجا بچه‌ها. نمیدونم چی به چی کلک زده. فقط میدونم $5000 پولم نیست. حالا یا یکی اون پول رو بهم میده یا اینکه من با تو این کار رو راست بودم. پولم برای فرارم میخواستم. سهم تو هم حتما بهت میدادم. آره اینقدر احمق فرض کرده بودم. دختره اینهاش داری. پس دختری که تو رو تو همچین جامی انداخته ایشونه. خیلی زرنگی. رایت کجاست؟ بگو کجاست؟ من چه میدونم کجاست؟ آخرین بار کجا دیدیش؟ دیروز همینجا پیش شما بود. مگه اونا نمیدونم؟ متاسفانه اون یهو غیب شده. اونو به هممون کلک زده. فقط باید خالی پیش ما بودی. مهم نیست. این نقشه رو تو کشیدی میدونی اون کجاست. حرف بزن. یه دقیقه ساکت باش بنت. میخواین بگین تمام این مدت چستر بهمون دروغ میگفت؟ یعنی هیچ وقت خیال نداشت پول منو بهم پس بده؟ بله اون سر همه ما رو کلا گذاشته. آره شما دو نفر و این دختر قربانی یه آدم زرنگ شدی. تو خودت هم مثل یه احمق گول نقشه ماهرانشو خوردی. آراستی من یه فکری کردم. من این کاباره رو باز میکنم درست همونطور که قبلا میخواستی. اینجا رو از هر لحاظ درستش میکنم. میز رولت و همه وسایل قمار رو آماده میکنم. ولی میتونم پول در بیارم. در ضمن تو هم اینجا میمونی چون بهت احتیاج دارم. ازت خوشم میاد. برای هم دوستان خوبه میتونیم باشیم. تو اینجا مواظب دختره باش. همینطور بنت. من؟ بله تو خوب رول بازی میکنی ولی میخوام مواظب حرفاتم باشم. شادم برای سو رایت پولا رو 50-50 نصف کنین. یه دقیقه این دو تا درقچم ببرین موتورخونه اینقدر اونجا نگرشون دارین تا دربارشون یه تصمیمی بگیرم. راستی یادم بده به خاطر این کتکی که به ما زدی دو تا کشیده محکم بزنم تو گوشت. فهمیدی؟ گم شید. کاش.
chilly in here. Here, put this around you. Hey, Mike. Yeah? Down and tell Joe to put some more fire in the boilers. We'll have the customers sitting on their hands in a minute. Okay. Hey, Joe. رئیس میگه آتیشو زیاد کن. مردم از سرما سر صداشون در اومده. باشه. این دیگه به تو مربوطه رفیق. آشو بردار. من؟ آره تو فضولی هم نکن. پس این چی میشه؟ پس تو از اون مردایی هستی که برای جنس مخالف احترام قائل نیستن. یالا یالا نترس. خب اینم یکی از اون دردسرایی که تو همیشه برای من درست میکنی. متاسف. نه نگو متاسف. آقای سرنگ حالا تمام اون زغال سنگا رو باید بریزی توی تیکه با خواب. ممکنه اون بیله به من بدین بی زحمت. بیا بیرون. نه خواهش میکنم نکن. Speaking sentimentally, this fix I'm in, I just can't minimize. Someone I love can't see my love, I've got to open his eyes. Am I sincere about somebody hereabout? I love him so I can't bear it. I'm not mentioning names. If the shoe fits you, wear it. The dreams I've had about someone I'm mad about, I don't know how to declare it. Must I play guessing game? If the shoe fits you, wear it. The minute he appeared in my vicinity, he must have known, I must have shown, it was a danger zone. I'm in a glow about some so-and-so about, I'll make him love me, I swear it. I'm not mentioning names. If the shoe fits you, wear it for me. Pardon the interruption, but now we choose to dwell a little longer on the subject of shoes. If you like your tootsies with a well-groomed look, tear a little coupon from your ration book. Mrs. J.P. Who's it? Or my lady's cook. Gotta have a coupon from your ration book. Does it matter whether the shoes are made of leather or not? With canvas and duck, ingenuity and pluck, what lovely creations we've got. So, baby, let's go step and be a borrow, dear. Good old Uncle Sammy now has made it clear. Put your dancing slippers on and don't you fear, 'cause all God's children got 3 pair a year. Hallelujah, all God's children got shoes. Let's change the theme again, get on the beam again. Somebody's love, I must share it. I'm not mentioning names. If the shoe fits you, wear it for me. Wear it for me.
اون چیه؟ این قرص مال نفخ شکمه. این درست همون چیزیه که لازم دارن چون ترش کردن. قرص بنزینش آخه شو بیلتو بزن. یک گلاس آب به من میدی عزیزم؟ بله. خواهش میکنم. تو بشین کوچولوی شیرین. من قبلا هم خیلی ترش کردم. نه خود این حتما Saved my life. وای پسر دیگه چطور بچه‌مو بهم بدین؟ من که بهم گفتم تو رو خدا منو بیاریم پایین. منو بیاریم پایین. ترکیدم. حالت خوبه همشیره؟ خواهرم نیست مادرمه. بیداری مامان جون. خود مامان. There's no reason why we shouldn't be friends. Good friends, kid. سر بدش من. سر بدش من. پس باید به خاطرش جشن بگیریم. هم دیگه بخوریم. فکر میکردم راه درست رو تشخیص بده. تو عزیزم. خوبم؟ یه دکتر خبر کن. دکتر خبر کن. دکتر خبر کن. بزن به این. بیا. چشات خوب واکن. It's the old Fremont. She's loose on the river. کشتی نمایش رو افتاد. کمک بفرستید.
خب همه برم پایین. گفتم پایین. همه یلا. زود. داشتم میومدم اینجا که شنیدم قایق راه افتاد. منم سوار قایق پلیس شد. عزیزم مگه چی شده؟ چیه بلایی سر پول آوردی؟ صبح پول تلگرافی فرستادم برای مادرت. نگاه کن اینم رسیدشه. چیسته؟ منو ببخش. او چیسته؟ الان حالیش میکنم. چه کن؟ خوب عزیزم بهتره بریم. چیز صاحب بردش همیشه در میاد. خب ما برای سومین بار شکست خوردیم. متاسفم.